در یک زمان، در یک مکان، مرغ و موش و مرغ تیتو زندگی میکردند. بار مرغک یک دانه گندم یافت. شاید کسی به آسیا گندم برده و یک دانه را در راه افشانیده بود. من دانی گندم یافتم، دانی گندم، از خرسندی داد زد مرغ. دانی گندم را به خانه آورد و به موش و مرغ تیتو گفت: انا دانه گندم، آن را به آسیا برده آرد کردن لازم. کی دانه را به آسیا میبرد؟ کاری تیتو و موش سرودخوانی و رقص کردن بود. مهنت را دوست نمی داشتند. من نمیبرم، گفت موش. من هم نمیبرم، گفت تیتو. خیر میلش، خودم میبرم، گفت مرغ و گندم را به آسیا برد. مرغ تیتو و موش از پس مرغ به آسیاب آمدند. مرغ گندم را آرد کرد و از موش و تیتو پرسید: خوش، کی آرد را به خانه میبرد؟ تو موش یا تو تیتو؟ من نمیبرم، گفت موش. من هم نمیبرم، گفت تیتو. چی علاج؟ خیر میلش، خودم میبرم، گفت مرغ و آرد را به خانه آورد. در خانه آرد را خمیر کردن لازم. کی خمیر میکند؟ پرسید مرغ. من نمیکنم، گفت موش. من هم نمیکنم، گفت تیتو. خودم میکنم، گفت مرغ و خودش خمیر کرد. تنور را تفساند و نان پخت. عجب نانی دلکش و خوردن باب، ملایمکک، صبح سرخک، خوشبویک. مرغ نان را به دسترخوان ماند و پرسید: کی نان میخورد؟ من میخورم، گفت موش. من هم میخورم، گفت تیتو و آنها زود به سر دسترخوان حاضر شدند. همین وقت به خانه خروس درآمد. آه، چه خیلی نانی با لذت! آن را کی پخت؟ پرسید خروس. من پختم، گفت مرغ. دانه را به آسیا کی برده آرد کرد؟ پرسید خروس. من آرد کردم، گفت مرغ. دانه گندم را کی یافت؟ پرسید خروس. من، گفت مرغ. پس شما را کی به خوردن نان دعوت کرد؟ گفت خروس و به موش و تیتو نگریست. موش و تیتو از شرم صبح سرخ شدند. موشک گریخت و به موشخانه در آمد. تیتو باشد پرید و به جنگل رفت. هر کسی که مهنت نمی کند نان نمی خورد. همین طور نه؟